سیب زمینی جوانه زده رو توی باغچه یا کیسه بکارید. سیب زمینی رو طوری برش میزنم که هر تیکه اینطوری جوانه داشته باشم. چند تا ردیف با عمق 30 و فاصله 50 سانت درست میکنم. حالا سیب زمینی رو میکارم. فاصله کاشت حدوداً 20 سانت باشه کافیه. یکم فشار میدم که موقع ریختن خاک جابجا نشن. قبل از ریختن خاک روشون آبیاری میکنم. یه لایه نازک خاک روی سیب زمینی ها میریزم و کود گاوی میریزم. کود گاوی باعث رشد بهتر بوته و سبکتر شدن خاک میشه. شما میتونید کود رو از ابتدا با خاکتون مخلوط کنید. دوباره روی کود رو خاک میریزم و آبیاری میکنم. هر 7 تا 10 روز یک بار آبیاری کنید کافیه. اینم از سیب زمینی که سبز شدن و حدوداً 3 ماه دیگه قابل برداشتن.